میخوام اینه دمر صورته اینه دمر صورته چیه چی هرسنه اینو خوردن پیر علت سیستم دام یالا یشته و گروه خرج خال این سینی زنال مقابلی ما سال منو كمية شوراني كانوا هو أشياء أساسا بيرد هي أشياء يا ستي للعلاقة ده حتى فوق لا زي عمره ما بودي أحسن روزه خب بذارم زنگ بزنم به آقای محمدی خان شوهر خانم وکیل ببینم کجای سلام آقای محمدی خوبی؟ سلام برادر ممنون آقای محمدی خوبی سلامتی؟ نوکرتم قربونت برم دادا برادر میگم تو کارخونه ای بیام پیشت؟ من نه آنو کافه شب نشینم ها کافه شب نشین هستی؟ بله میتونم یه 2 دقیقه بیام وقتت بگیرم کار دارم؟ بله الان میام خدا یا خدا کمکم کن به دادم برسی آبرومو پیش زن و بچه‌م حس کنه خدایا این کمکم کنه یا خدا شب نشینم همینه بنزاست سلام علیکم. سلام برادر آقای محمدی خوبی؟ سلام خسته نباشی. خوبی سلامتی بخیر. بخیر. خوبی سلامتی امیدوارم. در خدمتم. من حقیقت کار 2 روزشه آقای محمدی اصلا بگم که اصلا من وقت می‌کنم کارخونه بیام از اعصاب خوردی 2 روز کلافه شدم. خبر نداره چی؟ آقای محمدی من تقریبا 1 سال پیش قبل از اینکه با خانم آشتی کنم و رفتم زندگی چون خانم وکیل دستش در نکنه کارم انجام میده این حقیقت کار یه بدهکاری من بالا آورده بودم الان بعد 1 سال این بابایی هر روز اینا داره خونم برای همسایه ها آبروریزی میکنه ای آبرو رو میبره برای خانم آبرو رو میبره برای زن مثلا آبرو میبره یعنی الان طوری شده چیزی آبرو ندارم تو چشم خانم نگاه 2 روز دیگه دارم چراغ‌ها تو ژاپن رو میگم گفتم این تنها راه امیدم با خدا باشین و آقای محمدی شوهر خانم وکیل حالا چیکار کنم ببینم چیز نیست من مشکل در میکنم قربونت برم یه شب جونه من یه پول تحمل میکنم ولی شما تا 3 ماه دیگه باید رعایت کامل برام کنم من هوای درآمد تا باید این از کار باشه چاره ندارم آقای محمدی یه تنها راه میارم یه چاره ندارم دست در نکنم من خدا سلامتی یه ترمبی هم چند دارم آره چند یه ترمبی هم چند دارم 3 میلیون دست در نکن خدا حفظت کنه خب آقای محمدی ببین این حساب ما میشه برای 3 ماه برد ماشینم درسته؟ یعنی من چیکار کنم اینجا
بعد 3 ماه جای تلویزیون تو کارخونه رایگان کار میکنی. بله. تنها راه درآمد هم برای خانواده اینا باید بیرون از کارخونه باشه. حالا تو جاده تو خیابون نه. اگه میتونی قبول کنی که من در خدمتم. بازم ممنونم. یک راهی ندارم. میخوام آبرو بریزم بچه‌م حفظ بشه. آقا ممنونم. یک دنیا. قربان برم. دست شما در نکنه. حلال کنید. ببخشید. ممنون وقتی خدا حلال. ان شاء الله زبان میکنه. با اجازه. خدا. کرد ولی از این برم باید تا 3 ماه تو کارخونه مفتی رایگان کار کنم. چاره دیگه نداشته. حالا برم ولی این طلبکار پول این طلبکار آشغال بهش بدم که دین نداره خونم هی اردل بازی در بیاره آب رو ببره زن بچه هم ببره. همین دکونش همین مغازش بیا اینجا من با تو سلام ندارم. مرد تو مردی که قاعده دوش مردمونه پای مبینا خوبه سه کپی تام زن پیت جور کرد موردم ولی خواستم اینو بعد بگم رسم لوتیگری دیگه نمی که بیاد همسایه آقای ما کنی دوش مردمونه نمیدی میخوام گمش میخوام اینا همش میخوام اینا دم صورته اینا دم صورته چی عادی نخوره نه همش پی خجالت بار چشم همش پی دکوری مرد ادعای نرفتی به زمان یعنی ادعای رو چی شدی؟ همه سی پیش دکوری آقا همینه چه هستی؟ یک بار یه دون دوران پیله کامل بدام یک بار دیگه نبیره برا شرط میچنی یا علی سلام آشکار برای پول این چی بهش دادم الان باید برم داخل کارخونه شوهر خانواچی همین الان کار کنم زشته اگر الان دارم فکر بد میکنم برم داخل کارخونه یا خدا فقط این داغونم توش در بیارین حداقل پول این بدهکاریمون رو صاف بکنیم طرف‌های شما رو تو کارخونه خدا برچندش بده شوهر خانواچی را الان میچسبم به کار تو کارخونهش
گناهدار این مدرسه و بارون این به شهرستان کاره گناهدار داشت در روز مطلع کار سچیدش پیرانه بود این بارو این حال آدم دقیقه هایی کنه بارونی زن بشی زنت مرا بشی نمیخوام تید سهل هوا بردیت من بیم یه دو Evet. Entar tarafı zari. Orası çıkı. Maçta orası çıkı. Çede eydi. Bir bala. Bir bala. Selam. Sayda ziktaş var. سلامتی یادم خوبی؟ سلامتی داری؟ ادی Edi خوبی؟ ne var? Alt زای؟ ادی بارون نجیره و واسه خوبیش موشی بیار والا تبقیت عجب بگیر بارون خیلی سختی بارون الحمدلله سلامتی ما خرابی دارتی جو بردنش دوی به او تدیل مهدی نار را ادبین همه داخل نیه سر بزنی نیایی دعوتی بلیت خاصی استچینه چه استشینه؟ ها گذار استچینه هم بوده اینا پنجمایی به هنگه بیاویسته اون بزن دوی بود مهدی هنگی بیاویسته اون بزن خود وزن نبینی چی بیا و نه نیتر اونه نوید کنم نه شوفی اونه تسمایم بیا میگه یا اون دوارد من ایره تیمه انشالله برسی سچینه گسیت باز نمودن بیا اون نتره دوارد دیشته مگیر بیان خشم آمیده بگه زیده میره چی بخیر بوی چی رو هم بیاییده باید برسی سچینه فرانه نشم محمد اخر نوشه چاش حالا تو دوارد یه هم چیز دوی تیتونه التماسات چیه تو دوارد تو شاید ارتباط کنه علوش نگیرم هم چیز یه تیتونه التماسات کرده گذاشته و به چه آدمتی داری شکل مال یا فهمی جمعه یا یه فهم خمیس التماس کنم بی هم ندرست یا باشه میگم به ساعتی همه چی به ساعتی اشاره کنم نه اینش به دست خودمونه بخیر دیگه همه هم خوب سلامت همه دوی بود نامه سلام گذاشته همی او بیا و نسیتی نیاید سیمای بخیری نیاید سیگوری سیریالی دستان بهش با محمد اخر نگیری نکنم بهش خواب یا این سچینه بود سان رو دنی بهش بگیرم نکنم آخر زیر پیچه این شیچه آسته هم
مارد شو خشونشان تا این سمت های درست کنه اصلا خسته نه دست بارون نه نیست، ما بارون سرد نشیرو بچه همه جا سویدم بارون نشیرو های درست کنه مریم سکنی مریم بیا کنیم مثل شادانه جفتم نه واسه موی هر تی من گفتم جای نتون که بیاری و بشود اینای اون دیو کری جوری ویده نواسادم هر تی ماشین جیرفت نوده نواسادم یوم غیر از برامون به دیوار خشود اینای زنده شو برشو ده نواسادم وطن آغاز بیستیم و تو چی تو خواست بیان تو چی دیگه میایه خشتی و مشی بادم علی ها همون نان خردی مهمه همون تیجی نجیفتی بارون نروشو نکنه چه شما که نه داشته بحث تو زمان داشته این نامپس شد جمع بسیده شد جمع کارشو چه ندی بیانه در مثل نه سرده بارون گروه سردی شده قرم زخ شده دادمشونه داریم با شرط بارون هرچه اخی کنم دست دنه بیسی تیجی نکو دانه جفتم جامعه بارون یانه در نه تیشو نیست چه چردین چه ردین سلامتی شوش دوباره اون پیا برجشت و چی پیله نور بشی خواه نور بشانه بی خطانه روسی و ما کلان اساسر ویردا وده تار ورق قویلیش ویردا وده و این ویر دانی زرتی خواست زران هم بزنه تا تو ویلش دامده نیوش تا گرسته که تا خوش بسر کار بیایی معلنه یه تردد باقی از زرده بیا ما دو الیاس نمی تو بیه خب اینو اختار اینو سلام پلیت بیم بولو پیاده من رازش شده کمه مگه لاچی خام مگه نه الفی خش شده زمون خلاص رست تو نکرسم راست چشم مدینی تا گنیوی ستانه بچشی سیرم و این پیله لگرم سمیت غالی خورده و خرج بشه چارتن کنی پیاده دقیقا نه تو آبرو رو خوب کاری چه بشو میشه داری نور باشه از اون پیانه پس نور باشه کو روز کو و سرکار وقت چی لیکی رقمیت زب کنم کوترام برای حالا اینو ندیدی میشتامنی تمام جمعو بکنه تا یه چند روده همدی یه دوده اگفتی رو اش بیجان شده بکنم دوده چی پیلش خیلی باید چیزن کنه ناسر نفترین پیلش برید تو نه اگر شده بود ایران اگر پیچینو می بازی بود سر تو باشی که نام ایده بیدو که بوستن داره ما هرچی اگر سینیم هم نیتری پیش برید پس مثلا که بیاگه خیلی پیلی خواهد خشوره برسر کار این موید و گرچینی پس که ده جال میسود ده خواهی کاری میگی تا برداشت یا سر میدان یا حاضری گوه داشت ای حاضر ابو نمیشه برداشت آنو داشتن تموم جمعو کتای درد نیست خواه تارش برون به هوا اوله بارونه نیترم برام اگه پیچی بیارم نیتریم تا من شرط و بی بران دست اگه بی بسینا بیارم یا دوشی ها بسینا بیارم بزمه یه چیز هست کنم
تشراشون تشر باسچه دست دادن که بارونه چی 20 سردم او بیایی o تشر بهتر مزده دست دار دادن که خوش کاری برای پارت اکسات دیش میگه خلاص ماشی چی درامه؟ خراب بگیری بیارش خل نخه برو ماشتی بسی بیا تابلی اوت بلی بیا تابلی توپ ده بیا درشو که بیا تابلشون Eli işte o. Neredeyse işte orası. Neredeyse işte orası. Eli bayat terası. Eli bayat terası. Vay baksana. Neyse başla. Eli bayat terası. Meryem bayat terası. Meryem bayat terası. Eli bayat terası. Ya خویراست ایدی خویراست ماشاءالله ماشاءالله Güzel sana bak.
سلام خوبی؟ حالت خوبی؟ سلامتی؟ حالا خوبی؟ حالا خوبی؟ سلامتی خوبی؟ ولی خشاسته چه؟ ما حقیقتش همون شوهر گن شوهر تلفنش از آدرسان زید همون شوهر خودیه میگه اومده من پیرسه بردست یه زنده دوم داشته به یه قضیه یه خدا پیرموسی را یه سال او بیده کنه هر نجلو جویده نه پیرموسی هر دو خوزیوم میگه یا تیشا حاضر که شوهر تنه بله و شوهر نمیره زنده ایکنه همه شوهر خطه؟ بله تا وقتی میگه الان زنده ایکنه تنها ورسو ما میره خشوار نبی از این مزدمی دام محمد توضیحش خیلی طولانی خواستم دام جهود محمد برادرت بله درست محمد زمینه حالا همون نوربش شوهر تنه؟ بله نوبت حالا ایسو کنه ما دست ما الان میگه راست کار سوزیره تا پسی سکاره میگه خوره کاری کنه ما خلام بده کاریم هم رفته به همون خدا یک سال اینه جو میده والا هیچ هم دست ایمانی سو به خدا همین تجکاره جمعیاین همش یانه درست ببین خدا الان تیشا زندگی کنه خب ما پیمون اداش ری ما حقیقتش از آدرس هوش هم دارم هوش نمیشه هوش هم ماشین آره ولی ما به قیس که آخری تیشا زندگی کنی ایشار روش بین بخواد پیمون نده مدوش هم بار که باد یا روش نه یا پیمون بجو بینم نه دست در نکنه تا هم یه ترما جیما بکو سامنه یه سیام دست موتوری کنه نیکنه سری ما هم اگه چیگی ایشا یک کاری ها یک قول یه چیه ببین چند روز چه ما ایشا قول مولد دو چند روز ما یه سال گذشت شدیم 30 هفته ایشا مولدیم ایشا قول میچی بیم بیام رسل موقع بیام تشمیم رو مشخصه ولی بفرما تو بشین ممنون بخی ما خیلی ممنون یه ریال حال خیلیه خیلی اونور دستش خالیه الان یه ساعت تا ترکا یادت ما رو پیل نکنم پیل داشته بخوام ما هم میریه زینشه اومد راه خیلی بر زندان برنش من تیم 100 میلیون پیل دامش نه یه تیم حالا ما خیلی اصلاش ندارم سی ویل آره ویل جردی بیسی خوش هر سی پیل داشت کلا خرجش حالا دوم با تو زندگی که من از این همسایه تو خط پرسیدم تغییر کردم یا با تو زندگی کنه با تو شی یا توی راه صحبتی که با تو ولی مزور بیدی مزور کردن و میز زمین به دامش سی تو عید اومد بالا سر تو نه مزور بیدی من به یا همین کنم به زای پیل حالا یه مولتی میده میشا آقا یه هفته ما تو مولتی دوم میشه تسلیم میشه حالا هم دست در نکنه لا بونسه هرسنه اینو خوردن پیل علت سیستم دوم یالا یشته برو به خرج خال این چی نیست در مقابل ما 100 میلیون پیل دامش یعنی هیچی نیست یه مالی به سر میاد دست داره حالا نه یه 100 دلار هم نیبو حسابی به دستی به سر ما 100 میلیون پیل دیم آقا چی حرفره یعنی این جایگاهتون قیمت کنی 100 میلیون نیبو خودت داری میچی ما بریم حالا ایشا بین ما به خاطر یه هفته به ایشا مالی زن ایشا باش صحبت کنیم به آقای جایگاه پیدا کرده ما بیم یه خیلی مثلا تو باز کار کنیم داره خاک به ما کرده ما دروغ ما دمشه دست در نکنه حالا تو یه هفته موجه ما حالا ما یه هفته شما دو هفته بعد ما بیاد دختون نگو من شرطه و شکلی دست اجافه بتسینی بفروشی بریم یه چی خش حداقل خش بیریم دست ما یادن تزیام خش تا بیام بیریم دست ما تجربه میشه قصد هم دست در نکنه نه دردش نمیده دوشی مزالی شما پری شما هیچ پیلدام وقت ساینی ما هم بخوای ما هم جیری ما هم یال باری ما بعد سکنیم حالا تو بفرما ممنون دست در نکنه ممنون کار داریم بخوام بریم دنبال کار زندگی بود یه سال الاف موجه چلو حالا چی حرف نگو تو زمین پروتی محمد درسته درست محمد مدام پیل او شد زمان آه، مدام پیل من شد تنها آه، بری محمد. خب الان تو نگیم شوهر دا آقا یکی شاملون کرده معتاد الان شما فهمید چی شد بالای صد با هم شوی چو بینه با کاری کنی نیوی مثلا فیلم رو برداری شما باید زندگی کنی خب این نارسی کاری چی انجام میدی اگر تنها بی ما گی مقام رفت ما نایترز دوباره چی تخیل زمین نداشته ببین الان یه هفته نه نیومم تو خوبه تو هفته بعد با مأمور یا موش هم دارم داخل ماشین من میری چه من مشخص کنم ولی هم ساعت تو بیا باید ناتری راش تو یکی شریکیم باید کاری کنی این مادری تیوی بشه حقیقتش ساک یا یه هفته نمون برات دو تو چون زنین چه سینیورین یه هفته نمونه تو حالا دست در نکنه ممنون سر دارم حالا بفرمایید ممنون دست در نکنه نه جامی یه هفته نمونه تو کار من حل کنین دست در نکنه نه ممنون دست در نکنه نکنه هفته بعد اون دوباره ببین الان خوبی صحبت کنم هفته بعد اینطور صحبت نیست خداحافظ خداحافظ بعد سفارش نکنم یک کاری اجی شما یک کاری
سايكو سايكر كمية شورالي كانوا هو أشياء أساسا بيرضي أشياء يا سيدي العلاقة سيكر العلاقة ما تسبب كنا تسبب داسمه فاهم جو كنت تسبب كنا فاهم تسبب كنا ما هاي شيء مسيشة خاصة ولا درود قشعين زين دايش لو دبارة بس نوصل متى أبد هي يرى أساسا بيرضي لنايا فاهم تسبب يا كنا ميدو سنيش مش زنيت ساي دخيل ما خاردي تسبب داسمه تيجي مدن مخاصي تسبب مدن مخايف شيء بيادر شو دو با آبرو را دلو عن سایا بیا اساسا متشی بیسته یه سه وزنش دراوردینه بیای سن بیلو پیت برده برای سن بیلی مکور بیاری بیش این زمین افروشو پیلش نیدرایه این ماستاف بیاری بیلی بیاره بیش از کار تا الان نت از برای کار کنی پیشه بریش هده اصلا مزدلو بیرنی هم تيجي یا سی زمینش بخوام بفروشو پیشه نیکنی موبايل اليوم شباب ده لسه موبايل اليوم شباب في جمال لسه سنين يعني هذا النظام يتكلم طبعا ما تصدقوا اما توي لسه مياري بس هم قصد تقول تبغى خانه چیز صحبت که توجه بیا سر اون زیده ای یا چه کار نموز نموز داش بیره مسئول سوشیایتی في الخارج اللي يوم جاته یه تا تا یاد تو میره ده آبرون رد له همسایه ده همسایه های که لاج دی چی که بچه ما بخواب زنه یه پیله چیزی دیگه اصلا ترابش مده سونه سو اگه بیا سر ایال یه حالا همون تنه چه اخلاقش اول زوجه بدی حالا همون هیاس استراقش سلکار هیاس راقش یا تانی ده چه چی پیش بخواه همش یاد ده توی ما پیلش شیخا همه تو دستر میگیره حالا همه تو مقصر تبیری مثل لخ و اسلام بیرون تو مقصر تبیری که عجب بیاد مثل اون زنده ای من گفت ایال یه دینا داره این سایه هاش دوی رته به او چه اینش ایال تیش همون خود راحت تریه یه لغمه خون کاری چون داشتون بی بخرد نخرد نسید شو قوسی استفرام به نیمه بالا یه چی بفهم نیست همین دیدی خدا چه ها یک کاری و جوش ما هم قرض جواب همین کارخانه تا دیگه لغمه دو درار بیاره سی خرزی دیدی خدا شرط داشته بارو نوردار خدا یه تنیده فیلسه نو اما گلب هرچی این تو نهایت پرکنی پیلش نیدرار همش به قصه تو نودشون هر روز اول برشی معمر تایی مثلا نهار روز ثانیه برو با قشنگ زنده ای بشی کاری چه معمر انده بیدار چرده همه کل جو معمر بره ولی ببرد تو اگر همه ساعتی من معمر مرزق ویدی چیه منی بیا اون اخم تایی تینانه وید کنی من هم تیشا هم نیایم بره همه که معمر بره میگون نور بر بره فیدل مردم قرص کنی وایسا مادر که دست مادر دومره باشه وشی را ایشی یا وشی شده خسته رو دست رو بدیم وقت آبرون را جلو همسایه یه چیش بیاب دیگه بیاب بیرو از پیله ما خواه نه همیشه بیاب بگیر پیله بی بشیم رنگی نه دستم میدون پیچ شکمی نیسته چی ما بخیمیش گوری بیاری بریمیش نچستی ندار تشبستون کارسی دار رو انجام بره نه به پا بیا داخل سر بته بیا سر بته يعني بيري هالي روز بيتنا نبي تبي هذا تبي برا هذا تبي آبرون قرر بيلا بوت خال تعمل بيلا شو رفيق زوج تبي هاي برينيش بقى كوري هاي دينيش سام بلو بيجاري برينيش سام تعمل بس ساعة تويسك بخير برينيش
رضای آبرو من بردی اکتی روزه آخه دیگه چیت بیاتی خاطی خانه تو اکتی روزه پیپیان دامش میاد باید چی به تازه باشی بری که سن بری بیده خیلی مریه زینت دری پس چیز الان بیاسم خالی شو کنی بخواستم اینا تخلیه کنم بریز مدایانی چه بیا سر متصال بیا سر شنو زدیان شنو الان مخ پیپیان رام تیک شو خلاص دوشی ندش بریز نکرد تازه بده ای از اونیان دا که اصول زینه از طرف دون میگی تاثیر نیست فقط سخت بیری یه بار داشت به زندون بیره نه بالا تو به آبروم نه چی اومدی واسه کو تازه پیا با ماشیشون همیرو سن میرو پیریستری دوز زینه اولی تا سیمریاش بیار تیا اگه پارت حالا ماشین خواهن بید من ایران ساشش زن رایده بزیاد گوشین میری یعنی چه بید مردم قشنگ میرشتن آبروم نبره باز نوردشون سرونه اول زنده ای صبر کن اعصاب نرو صبر کن کردم که سنی تایید خواهم کنیم گفتم تو بیا بالا سر یاله نگفتم های تلفکار بیایی بگی پیدی خواهم یه بگی پیدی خواهم های تنه ورم بزنه سن بری داری بری پیا نداری بریش مدل اون سال گم بیا تا یاله شما نگفتم که یه تنی کنی های بجایی های نام میلیجره یا تازه آبیر صاحب می زمین تو زمین خودت ماما یا جر بدون اسم می واشار بیت زخی زمین ایران تو چه اعتماد علی واش ناشت من زمین شما محمد پیش نره دارش الان تا یه هفته مدتی دومه با تخیل ایگی پیلی سر شده و میریه زینه نه زینه ایگه جلده فیلم نه اچه ایگی طرف ما بریم کودان ما چه بیایم چه سوچه تیچنی یعنی هرگز نیاوردنه دیدشتیم تمام زندگی اعصاب خود رو این سیگار بشم اعصاب نارو اجازه بخواب بیا این تخیل که میتونه بجان تکونی کنه تو مجبوری بری ببایی بایست تو چه که تو زمین من نام منه بی تحقیق ترش نرو همین ترک بخواد اولا زنده ای یه چند روز تشکیل رو دوباره برجشت تا سرمون زنده ای اول همون زن امرمو گرخونه در کار که یاده بشه خیلی یا لغمه خرده نخرده نسید جور که میشینه بنای مردم آبروم از دلی همسایت دوشی ها شرین مرزه دا اوریا تعدید میکنه یه چه برنامه سی بدرست شد این یا بود زنده ای سیمون رسول صبح خانم رسول که انا یه پیله یک چیز سیدگی کنم دونه و خانواچی ریزا و بیا بالا سر ایالی چون نخواد چیز دیگه خدا ما چی کنم و کوبرم دیگه چی نداره بده کوری رخت و کوبرم حالا چی کنم حالا من از ایشان گم چی کنم خواب بکشم چی کنم خب پیپیان تو من را خانواچی سودی ته خانواچی شهر خانواچی پیر قرض گرفتم که تا 3 ماه بعد ماشین داخل کارخانه مفتی کار کنه تا پیر بوان دام رفت مجبور هی داخل کارخانه سی او شهر خانواچی کار کنه حالا این 100 میلیون رو کو بیارم یا یه هفته این دست یه هفته یا خشای برام با پاسگاه یا خشای برام میاد با سرباز پاسگاه میگیره مجبور دست اولای بودم زنده با پیچ شکلی یا پیچ برش یا باب رزده ایتایی من هیچ کاری دست نمی‌کنم نه پیچی دارم بخوام بگم نه سویتی مدار ازای بتروش روسی نه یک کاری دارم هیچ دست بالو خواهد زمین دارم که همین تو میش بره آورده من همین ترای زمین دستم داره چون ایالم بدبختی چشیره سرما جماعت چشیره تا همه تونه راست چرسیشون و ازام تکونی هر خاصی برای خیلی رای که زمین خاصی از پیش برش یک کاری باورش بکنی اجازه و دست نیاد تا اینو اتم میو اینو تا یا باید ما نفراموش کنی یا باید پیتیانه بریش این درانه بیشتر بده زنه هی ولیتن رو پیران کو بیارم برمیش الان چطور کنم صدا این ماشین درزیه من کارخونه دارم تاوان اون کار بده کاری میپسیدم خدایا من چی کنم من بدون اون خاصی بلا آسفتی بیام من خیلی خشمیال باید قشنگ زنده اون رو باید مثل اون چند روز قبل از آن بریم من خشمیال بلا رستت بگم با هم اول پیشه بشه از پارت تا حالا که میتونستی پیشه بریش زندان بیدم پیریا بیستونم فقط من این ازیتی چیری زندان خوب یا سر بریم زندان فقط من شما این ازیتی چیری از داشتیم ترسی سر میدون نبری وزی نبری نه ترسی یه لقمه دیو بیای سیاد تی میتونی من از ززیتی هر روز باید داره چه پیش الان هم باید بیدی وای وای میخوام برم زلزله میخوام برم قبرستون برای تو علمه باید
لامصب کل چلش پیدا بی خدایا خود که من چون کن خدایا مگر از تو دیگه کسی ندارم یا خدا یا عیسی مسیح خودت که من چون کن یا خدای عیسی خون آدم دیگه به من میلان نداره دیگه فقط خدا رو تنها دارم خدایا فقط با تو ندارم کمکم کن خدا دنبال است الان چکنم الان با کو برم کورونو دارم برم مدرسه تعطیل شده ولی زهرای من تعطیل شده واسه منتظم بنده خدا گناه داره زینب ساری همون زن اولی بی طلاقش دام یه خورده پیلی سدام دام همون زن اولی چه رضایت بهم داد داخل زندون آزادم چه حالا همون باید پیل شیخا آدرس پرسی و جایگاهمو پیدا چه و بی خونم و یه هفته دیگه هم با سرباز و مامور یهو برم نه اصلا خورده نه هیچ چی کنم میرم بالا یا میرم برم خونه الان اصلا یخت خورده داخل جاده بود خیلی برم خونه زهرا به تا بریم خونم و حالا تا ببینیم بعدش چی بود تا ببینیم چی کنیم خب بازم پناه بر خدا با ناراحت نبود خدا بزرگ کمک یا خدا بابا یا خدا بابا این تاکره برو برسونو حداقل بیا داخل بیا اولی زینب سالی بیا داخل من میخوام برم جای ما یه کار رو میخوام جایی من بارون بازم سکن میرم الان بارون بزنید ده هلیه بمونی بارون که خیلی دم برو ده اصلا هیچی نه مخم کار نمیکنه تا برم یه خاکی میکنم یه زار برم بدبختی کنم نه برن حداقل یه بدبختی کنم هیچ که خدیه حتی از زن بچه خودم دیگه تیم نه صورت یعنی رگو یک صندلی نداری را از کار تا حالا پیشب چری فیلم مردم بره ایشالا ما دیدیم بالا یه غم خودی راست میشه حالا به پاس میزنی را پروتون صندلیون سن دام باز برای فعلا پیشون زایده باشه در بریکانو بیاد تو دوباره بگو پیرنی بشه نه ما فقط همین 100 میلیون بده کارو فقط یا ایت مطمئنی ده به نار میگم نارم حالا که استرمانی استازو که نمی زمین آخه هم بیابر تو فروش پیشه درست ما آره انا زمین فروختم پنجاه خوب هستی یه زارانی برای کورو برای خوب یارو با ایست ساعت واسه باید پیل زنی کن دارم برای اما استاز زنده چه انا جانم حالت برای حالا دولی زیر کوچمه من چادر هذا لا نوم بس هم يأتي تزمين من بيشتغلنا أنا خايف يبرد كل شيء بيتي ده أصلا باني أنا زايد الزمين ده اصلا خورده ای بو یه ذره او بهم بخرام اصلا ده نهم یعنی ده مخم کار نکنه اقل یه ذره او بهم بخرام تا فکر می‌کنی حسابم برید یه ذره او دو بخری تشنه مرغ ذره او بخرام
یه برای اون بخوام دست در نکن. روزای کفش رو برام ایور چه خیس نمون. روزای کفش رو بردار میرو. کفش رو بردار چند دقیقه بشینم تا تو. من فکری باید بکنم یا نه. تاک. اینو خیس رو بیاد. آخه یه دقیقه یه فکری بکنم منم حال روزم چی بود؟ حال روزم چی بود؟